أين الرجال؟ بسم الله والحمد لله. به نام الله، ستایش مر الله را. درود و سلام بر پیغمبر الله، عائله ایشان، صحابگانشان و کسانی بود که به ایشان پیروی کردند. شهادت می‌دهم که نیست معبود جز الله و محمد رسول اوست. امروز ما عاید کلمه ششم برنامه‌مان که آن کلمه اخفض یعنی فرود آور میباشد صحبت خواهیم کرد. الله متعال در کتاب خود می‌فرماید در برابر آنهایی که از جمله مؤمنان به تو پیروی میکنند از روی مهربانی بال خاکساری فرود آور. در این آیت دو موضوع موجود است. یکم، مهربان بودن نسبت به کسانی که از تو پیروی میکنند. این خصلت مسلمان است، زیرا خصلت پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین بود. ایشان به عیادت صحابگان خود میرفتند، آنها را دوست میداشتند و به آنها دوست داشتن یکدیگر و به همدیگر دادن سلام را تعلیم میدادند. اخفض یعنی فرود آور، معنایش به مهر باش، به خلق خود، امت و پیروانش مهربان باش. الله متعال مؤمنان را توصیف داده میگوید در برابر مؤمنان فروتنند و در برابر کافران درشتب در راه خدا جهاد میکنند و از ملامت هیچ ملامتگری نمی هراسند. این چنین آنها را توصیف نموده میگوید محمد رسول الله است و کسانی که همراه او هستند نسبت کافران درشت و بین همدیگر مهربان میباشند. این از خصلت‌های مؤمنان، این از صفت راهبر در نزد پیروان. همین طور پیامبر صلی الله علیه و سلم به ما تعلیم می‌دهند که چطور در نزد پیروان، نزدیکان، خویش و تبار و دوستان بال پست کنیم. موضوع دوم که از جمله مؤمنان به تو پیروی میکنند. در اینجا دلیل موجود است که به واجب بودن ایجاد گروه بندی که کارش بردن دعوت از دلالت میکند. محض گروه بندی حزبی گروه بندی می باشد که دعوت را در میان امت پهن می نماید. الله متعال می فرماید بگذار میان شما گروهی باشد که به خیر دعوت کند، یعنی ای امت اسلامی بگذار در میان شما گروهی باشد که این دعوت را به سوی خیر یعنی به اسلام راهنمایی کند، به معروف فرموده از منکر باز دارد و این به واجب بودن موجودیت گروه بندی یا گروه دلالت می کند. آنها کسانی هستند که به راهبر خود در پهن دعوت پیروی کرده مبدل به جماعت، حزب و گروه او می شوند و برای به جامعه تأثیر مطلوب رسانیدن این گروه متفکر با او هم فکر می گردند. این گروه بندی همراه با پیروانش امت را سوی مرتبه بلند، تغییرات، پیروزی، ثبات و رسیدن به غایه می برد. امروز باشد بنیاد دولت اسلامی راشده دوم بر منهاج نبوت تقاضا می شود. بعد برپای این دولت گروه بندی های اسلامی وظیفه‌دار خواهند بود که امیر مؤمنان را محاسبه نموده به او در کار طبق شریعت اداره نمودن کارهای امت کمک رسانند، یعنی در مسئله های تطبیق احکام اسلام بر امت و به سراسر عالم اسلام را همچون رسالت، راه راست و نور، طریق دعوت و جهاد در راه الله پهن کردن به او یاری دهند. ما از الله میپرسیم که ما را از جمله کسانی گرداند که در برابر مؤمنان بال خاکساری فرود می آورند. این چنین میپرسیم از جمله کسانی گرداند که برای دین را اساس حیات ساختن خالصانه فعالیت میبرند.